سلام به همه. عاطفه هستم، تیچر شما و خوش اومدید به کلاس درس مجازی خودتون، آموزش زبان انگلیسی با داستان سارا کورو. بدون معطلی میریم سراغ درس امروزمون. فقط اینکه اگر که از این سبک ویدیو خوشتون میاد ممنون میشم که چنل من رو در یوتیوب سابسکرایب بکنید، زنگوله بغلش رو فشار بدید تا شما اولین نفری باشید که از آموزش های بعدیمون با خبر میشید. Let's get started. A Little Princess. Chapter 1. Sarah goes to school. A Little Princess, شاهزاده کوچک. Chapter 1. A Little. On a dark winter's day, a little girl sat in a cab with her father. On a dark winter's day, a little girl sat in a cab with her father. On a dark winter's day, a little girl sat in a cab with her father. در یک روز زمستانی تاریکی، خب dark تیره، winter زمستان، day روز. A little girl، یک دخترک کوچکی یا کلن بگیم دخترکی. sat گذشته seat نشسته بود. این کپ بچه اینجا کپ یعنی همون کالاسکه ولی میتونه به معنی تاکسی هم باشه. with her father با پدرش. She stared out the window as the cab drove through foggy London. She started out the window as the cab drove through foggy London. stare out یعنی که زل زده بود، که خیره شده بود به پنجره و همونطور از اینجا همانطور که اون کالاسکه از میان لندن فاگی مه آلود عبور می کرد. Sarah Crew was only 7. سارا کرو که بچه اسم این شخصیته، پس دیگه من اینو ترجمهش نمی کنم و اینکه از کجا فهمیدم مسلمه وقتی اسم ترجمه نمیشه همون سارا کرو میمونه دیگه. و اینکه از کجا فهمیدم چون که هر جفتشون با اولین حرفشون با حروف بزرگ نوشته شده بود. سارا کرو was only 7 یعنی که فقط 7 سالش بود. but she seemed much older. seemed به نظر رسیدن. وقتی میگیم much older یعنی بزرگتر، پس میگه فقط 7 سالش بود اما بزرگتر به نظر میرسید. But she seemed much older. She was always dreaming and thinking. اون همیشه در حال رویا پردازی و فکر کردن بود. dreaming رویا پردازی، thinking فکر کردن یا افکار. At that moment, she was thinking about her long trip from India. At that moment, she was thinking about her long trip from India. یه بار دیگه. At that moment, she was thinking about her long trip from India. At that moment یعنی در اون لحظه، اون در حال فکر کردن در مورد. خب حالا بچه از این طرف میاییم ترجمهش میکنیم. خب سفر طولانیش به هندوستان بود. خب پس میگه که در اون لحظه در مورد سفر طولانیش به هندوستان داشت چیکار میکرد؟ فکر میکرد. She had just arrived in London with her father. یعنی که اون به تازگی رسیده بود به لندن همراه پدرش. arrive رسیدن. Had just arrived in London with her father. It felt strange to travel from a hot sunny place and arrive in cold dark one. بچه اینجا رو اینجوری ترجمه کنی. میگه که اون یک احساس عجیبی داشت. خب مسافرت کردنش از یک یا حالا سفر کردن از یک مکانی که چون که گفتیم هندوستان بود دیگه، از یک مکانی مکانی که سانی آفتابی هات داغ، از یک مکانی که آفتابی داغ بود و اینکه رسیده بود arriving شده بود به یک مکانی که این وانه دوباره برمیگرده به این مکانه. خب به یک مکانی که تاریک و سرد بود.
to travel from a hot, sunny place and arrive in a cold, dark one. Soon the cab stopped in front of a big brick house. stopped in front of a big brick house. و این که به زودی کب گفتیم که اینجا به معنی کالاسک است. استاپ کرد، توقف کرد in front of در جلوی خانه هاوس، خانه آجری بزرگ. بیگ بزرگ، brick آجری. A brass sign on the front door said, Miss Minchin's boarding school for young حالا ladies. ترجمه. A brass sign of the front door said Miss Minchin's boarding school for young ladies. یه بار دیگه بخونم. A brass sign on the front door said Miss Minchin's boarding school for young ladies. برس یعنی برنجی، اینو داره میگه. خب ساین اون تابلو و علامت. خب و اینکه اون منظورش کلا اینه دیگه، اون تابلویی که حالا برنجی بود on the front door یعنی که در به جلویی ست میگفت، یعنی که این تابلوها رو داره میگه که حالا میگه خب همون چیزی که تو فارسی خودمون میگیم که این تابلوه داره چی میگه. میس منشنز یعنی که همون خانم، این که حالا جلوتر باشون آشنا میشیم، خانم منشن. خب حالا چی متعلق، این آپوستروف اس مالکیت، چی متعلق به خانم منشن؟ بوردینگ اسکول. کلا بچه‌ها ترجمه میشه بوردینگ اسکول یعنی شبانه، مدرسه شبانه روزی. For young ladies. young ladies برای زنان جوان. پس روی این تابلوی برنجی در به جلویی میگفتش که مدرسه شبانه روزی خانم منشن برای خانم‌های جوان. اینجا رو ترجمه میکنم. پاپا is this the place. به پدرش میگه که حالا پاپا یه حالت عامیانه پدر هستش دیگه، چون توی متنهای جلوتر داشتیم میگفتیم father، درسته؟ میگه که این همون مکانه، یعنی منظورش اینه که حالا این همون مدرسه است که تو میگفتی. سارا whispered و اینکه سارا یه حالت نجوا کرد. whisper یعنی نجوا کردن، زمزمه کرد، یعنی که با صدای آرومی گفت. Is this the place? Sarah whispered. Yes, he replied. We have reached it at last. He replied. We have reached it at last. و اینکه ریپلای کرد یعنی پاسخش رو داد، و اینکه گفت ما بالاخره به اینجا ریچ کردیم، رسیدیم. Sarah's mother had died when Sarah was born. و اینکه مادر سارا had died مرده بود وقتی که سارا به دنیا آمده بود. died when Sarah was born. Sarah's father was an officer in the British Army. Sarah's father was an officer in the British Army. و اینکه پدر سارا هم آفیسر بود، یک افسری بود در آرمی، ارتش بریتانیا. was an officer in the British Army. He was very rich and handsome and gave Sarah whatever she wanted. ریچ ثروتمند بود، handsome خوش‌تیپ بود، gave گذشته give و whatever هر چیزی که want میخواست. ترجمه این که میگه که حالا پدر سارا، پدر سارا منظورشه، که خیلی ثروتمند و خوش‌تیپ بود و به سارا هر چیزی رو که اون میخواست gave میکرد، میداد. very rich and handsome and gave Sarah whatever she wanted. Sarah had lots of toys and clothes, servants took care of all her needs. Lots of toys and clothes. Servants took care of all her needs. ترجمه این که lots of یعنی که یک عالمه یا مقدار زیادی، توی اسباب بازی، clothes لباس ها، servants خدمتکاران. بچه took care of یعنی گذشته این take، درسته؟ اگه بخوایم زمان سادش رو بگیم take care of یعنی که سرپرستی کردن، مراقبت کردن.
پرستاری کردن هم معنی میده و اینکه needs به معنی همون نیازهاش و اینکه سارا یه عالم اسباب بازی و لباس داشت و اینکه خدمتکاران از همه نیازهای اون حالا نیازهاش رو چیکار میکردن؟ پاسخ میدادن، مراقبش بودن، رسیدگی میکردن. In India she had only one worry و اینکه در هندوستان تنها یه نگرانی اون داشت. She'd had only one worry. Her father believed that the climate in India wasn't healthy و اینکه پدرش معتقد بود که climate یا حالا هوا یا آب و هوا در هندوستان نیست healthy، سالم نیست. Father believed that the climate in India wasn't healthy. So one day he would send her to school in England. بنابراین یه روزی one day he would send میفرسته. her بچه برمیگرده به کی؟ سارا. پس بنابراین یه روزی پدرش سارا رو به مدرسه در انگلستان میفرسته. Day he would send her to school in England. And now that day had come و الان اون روز فرا رسیده بود. That day had come. Captain Kuru knocked on the door of the school. بچه فامیلی سارا رو گفتیم که کرو هستش دیگه، پس وقتی اینجا میخواد بگه دوباره میگه کپتن کرو، همون کاپیتان کرو ترجمه میشه. knock on یعنی در زدن. خب در اون مدرسه رو چیکار کرد؟ زد دیگه. Kuru knocked on the door of the school. A servant answered and led them inside. led گذشته لید یعنی هدایت کردن. servant هم که ترجمه کردم خدمتکار، answer پاسخ داد، پس این خدمتکاری پاسخ داد و اونها رو به داخل هدایت کرد. answered and led them inside. Sarah looked around at the ugly sitting room with its heavy wooden furniture. Look around یعنی به اطراف نگاه کرد. ugly زشت، sitting room اتاق نشیمن، heavy سنگین، wooden چوبی، furniture مبلمان. و اینکه ترجمه کلنش میشه که سارا به اطرافی نگاهی کرد به اون اتاق نشیمنی که خیلی زشت بود با مبلمان چوبی سنگینش. Around at the ugly sitting room with its heavy wooden furniture. I don't like it here, Papa, she said. و اینکه گفتش که من اینجا رو دوست ندارم پاپا. Get here, Papa, she said. But soldiers probably don't like going into battle either. Probably don't like going into battle either. Captain Kuru laughed. Oh, Sarah, you say such wonderful things. و اینکه لبخندید. کپتن کرو که گفتیم پدر سارا هستش و اینکه خندید و گفتش که سارا تو چه چیزای wonderful شگفت انگیزی رو میگی. Kuru laughed. Oh, Sarah, you say such wonderful things. What will I do without you? یعنی که من بدون تو چی کار کنم؟ do without you? He swept her into his arms for a hug. من اینجوری ترجمه میکنم، حالا شاید ترجمه درستری هم باشه، یعنی که بازوهاشو برای یک بغل سریع به سمت سارا برد. To his arms for a hug. A moment later, the headmistress, Miss Minchin, entered the room. Later, the headmistress, Miss Minchin, entered the room. و اینکه یه لحظه بعد headmistress یعنی مدیر مدرسه که گفتیم خانم منشن هستش، entered وارد شد به اتاق. The headmistress had large fishy eyes and a large fishy smile. بچه یه توضیح در مورد فیشی وقتی داره میگه فیشی آیز یعنی که حالا همطور که تو تصویر هم داریم میبینید یعنی که یعنی که چشمهایی که حالا به صورت ماهی شکله. خب ولی فیشی یه معنی دیگه هم داره، یعنی که یک مشکوک بودن. خب من اینجا
اینجا اینجوری ترجمه میکنم، یعنی که مدیر مدرسه یه چشمای ماهی شکل بزرگی داشت و اینکه لبخند مشکوک بزرگی هم داشت. چون مثلا نگیم که لبخند ماهی شکل داشت. فیشی رو من پس تو اینجا به معنی ماهی شکل گرفتم، اینجا به معنی مشکوک گرفتم. had large fishy eyes and a large fishy smile. Sarah thought the woman looked just like her school. Tall, dull, ugly. Thought the woman looked just like her school. Tall, dull, خب ugly. بچه اینجا رو گوش کنید. داره میگه که سارا فکر کرد که این همین خانومه، همین زنه، لاک یعنی همون شبیه مدرسشه. خب تو جمله قبلی داشتیم میگفتیم که وقتی که داشت به این اتاق نگاه میکرد که گفتش که چرا قد حالا اتاق زشته. خب حالا دقیقا داره اینو دوباره اینجا میگه که سارا با خودش فکر کرد که این خانومه هم شبیه مدرسشه. تال، دال، آیلی، و اینکه سه تا صفت هم برای این خانومه آورده هم برای این مدرسه آورده. تال، دال، آیلی. تال یعنی چی بچه ها؟ وقتی داره میگیم یعنی که تال یعنی قد بلند. خب ولی اگر که بخوایم برای مدرسه به کار ببریم یعنی که حالت خیلی مرتفع. داله یعنی خسته کننده است، بورینگه، و اینکه آگلیه که ترجمه کردیم زشته. Miss Minchin knew that Captain Crew was rich. و اینکه نو گذشته نو دانستن و اینکه خانم منشن میدونست که کاپیتان کرو خیلی ثروتمنده. that Captain Crew was rich. She tried to please him by praising Sarah. و اینکه اون در تلاش برای راضی کردن هیم برمیاره به پدره by توسط حالا ستایش کردن و چی میگن به قول فارسی خودمون مثلا میگیم تمجید کردن از سارا. She tried to please him by praising Sarah. What a beautiful child. چه بچه زیبایی. The headmistress exclaimed. Beautiful child. بچه یه توضیح در مورد exclaim یعنی که با فریاد زدن، ولی من اینجوری ترجمه میکنم یعنی که مدیر مدرسه یه حالتی با هیجان گفتش که چه دختر زیبایی. The headmistress exclaimed. But I'm not beautiful, Sarah thought. و اینکه سارا با خودش فکر کرد من که زیبا نیستم. beautiful. Sarah thought. Miss Minchin is making that up. Miss Minchin is making that up. Miss Minchin is making that up. Sarah stood quietly near her father. Sarah stood quietly near her father while he and the headmistress talked. سارا stood گذشته stand quietly به آرامی نزدیک پدرش در حالی که هدمسترس مدیر مدرسه و اون با هم دیگه صحبت میکردن. پس سارا به آرامی نزدیک پدرش ایستاده بود در حالی که مدیر مدرسه و اون با دیگر صحبت میکرد. While he and the headmistress talked. Because Sarah's father was very rich, Sarah would have many nice things at school. میگه به این خاطر که حالا پدر سارا خیلی ثروتمند بود، سارا هم چیزهای خیلی زیبای زیادی رو توی مدرسه داشت. his father was very rich, Sarah would have many nice things at school. There would be a pretty bedroom and sitting room. There would be a pretty bedroom and sitting room and a pony and carriage. و اینکه یک بدروم اتاق خواب، سیتینگ روم اتاق نشیمن پردی زیبایی رو داشت و یک پونی که حالا اسب پونی منظورشه و کریج کالاسکه. And a pony and carriage. دقیقا تو اینجا نشون میده یه اسب پونی داره و کالاسکه هم داره. A maid A would help maid would help her. و maid خدمتکار هم کمک اون میکرد. her. Sarah reads too much. Sarah reads too much. و اینکه سارا خیلی زیاد میخونه. کاپیتان کرو told the headmistress. و کاپیتان کرو told گذشته تل گفتن. headmistress هم که ترجمه کردی مدیر مدرسه. Captain Crew told the headmistress.
Make sure she goes Make out. sure she goes outside. Make sure یعنی اطمینان پیدا کنین که اون میره به بیرون. Outside. بیرون. She should ride She her. should ride her pony or buy some new dolls. و اینکه اون بایستی سوار اون اسبش بشه یا اینکه بخره دال یعنی عروسک های جدیدی هم. Pony or buy some new dolls. Oh, Papa, said سارا. سارا گفتش که پدر, I don't need a lot new dolls. I only need Emily. میگه که من احتیاج ندارم به یه عالم عروسک جدید. من فقط به امیلی نیاز دارم. Papa, said Sarah. I don't need a lot of new dolls. I only need Emily. Who's امیلی؟ امیلی کیه؟ ask میس منشن. ask پرسیدن. خانم منشن پرسید که امیلی کیه؟ Emily. Asked Miss Minchin. Tell Tell her, her, Sarah. Sarah, Captain Crew said, smiling. و کاپیتان کرو گفتش با لبخند بهشون بگو سارا. Captain Crew said, smiling. She's a special doll that Papa is going to buy for me, said Sarah. Special doll that Papa is going to buy for me. Said Sarah. گفتش که حالا این شیه دقیقا برمیگرده به همون امیلی که داره میگه دیگه. اون یک عروسک خاصی هستش که پاپا قراره که برای من بخره. She'll be my friend. خب بچه من فکر می‌کنم تا اینجای درس بس باشه چون نزدیک 18 دقیقه تایم هستش که داریم آموزش میدیم. تا جلسه بعدی اینکه منتظر باشید، حتما ویدیوهای جذاب تری رو برای شما آموزش دارم.